سلام، من کامبیز حسینی هستم و این پلیتیک است ملت، برنامه برای نسل حسن و بعد از حسن که پشت گوت نشسته است و به شما میگوید که لنگش کن امید کوکبی. آهاد ملت، جماعت ایرانیان باشکوه، این هفته ما یک مهمان خیلی عزیزی داریم که قبل از اینکه بهتون بگم کیه باید دو تا خبر بهتون بدم، یک خبر بد و یک خبر خوب. اول خبر بد رو میگم چون شما عادت دارید به خبرهای بد، زیاد بهتون بر نمیخوره. خبر بد این که این آخرین برنامه ما در سال جاری میلادیه، در سال 2014. و خبر خوب این که ما در سال آینده میلادی دوباره برمیگردیم. تاریخ برگشت پلیتیک جمعه 19 دی ماه هست. در این دو هفته که نیستیم، شبکه تصویری رادیو فردا جمعه ها ساعت 10 شب منتخبی از برنامه های گذشته ما رو پخش میکنه و برنامه ها تکراری خواهد بود. اما مهمان این هفته ما جان استوارت هست. آقای استوارت مجری برنامه محبوب دیلی شو در آمریکا است که یه جورایی برنامه شبیه برنامه ماست یا برعکس. ما این هفته تصمیم گرفتیم به مناسبت حضور آقای استوارت یه داستانی رو که قبلا توی این برنامه گفتیم رو و به ایشون مربوطه و به فیلمی که ساخته مربوطه رو دوباره براتون پخش کنیم. برنامه این هفته ویژه برنامه ایست به افتخار حضور دوست و استاد بنده آقای جان استوارت. این هم داستانی که به دیدن و شنیدن دوبارهش می‌ارزه. ما این هفته یه قصه تکراری داریم، ولی این مقصر ما نیستیم. داستانی که میخوایم براتون تعریف کنیم بافت دراماتیکش تکراریه، ولی شخصیتهاش هر سال عوض میشه. از کجا شروع کنیم؟ روحانی. البته من فکر نمیکنم فردی به خاطر البته من فکر نمیکنم فردی به خاطر روزنامه نگاری یا به خاطر فعالیت رسانه‌ای دستگیر شده باشه. خب این چند وقت پیش بود آقای روحانی ادعا کردن در ایران خبرنگار زندانی نداریم. هفته گذشته معاون فرهنگی قوه قضاییه گفت آزادی جیسون رضاییان قریب الوقوع نیست. جیسون رضاییان کیه؟ دزد قاتل جانی اسید پاشی که کی بابک زنجانیه نکنه؟ به گفته خود آقای معاون فرهنگی در خبرگزاری فارس، ایشون خبرنگار هستند. حالا کی هستی خبرنگار زندانی که نداریم تو ایران؟ جیسون رضاییان، خبرنگار واشنگتن پست، 31 تیر ماه دستگیر شده. در این 4 ماهی که وقت داشتن پروندهش تکمیل بشه هیچ جرمی نتونستن از توش در بیارن. 4 روز بعد از دستگیری رئیس کل دادگستری تهران هم گفت که پرونده در مرحله تحقیقاته. خبرگزاری مهر 1 ماه بعد از دستگیری، یعنی 2 ماه پیش، هم آقای سخنگوی قوه قضاییه تقریبا همونی رو گفت که معاون قوه قضاییه الان داره میگه. اینا که میگم ما خبرنگار زندانی نداریم، بعد میگم ما خبرنگار در زندان داریم فلان، یا ما اصلا اولا این یک بام و دو هوا رو نمیفهمید. چیز عجیبی البته نیست، چون کلن در قوه قضاییه یک سری پرونده ها هست که همیشه در مرحله مقدماتی میمونه. مثل چی؟ پرونده مفاسد اقتصادی دیگه، اسید پاشی دیگه، بورسیه های غیرقانونی دیگه. تا نباشد چیزکی روزنامه های امنیتی نگوید چیزها. 3 ماه بعد از بازداشت میگویند هنوز داریم تحقیق میکنیم. اون موقع 2 ماه قبل، یعنی دقیقا همون موقعی که آقای اجی اعلام کرد اتهام این خبرنگار امنیتی بوده است، روزنامه وطن امروز یک مقاله چاپ کرد با عنوان جیسون به ساز که میرقصید. بعدش هم انگار که ورق به ورق برگه های باجی رو کپی کرده باشه، اومد یه سری اتهام زد و همه مشکلات جهانی، جنگ جهانی دوم تا کاهش نژاد شیر در آفریقا و کاهش جمعیت در آنگولا و یک سری چیزهای کاملا مرتبط به کار خبرنگاری آقای رضاییان رو بهش نسبت داد و از جمله گفت که جیسون رضاییان و تیم همراه وی بر اساس اسناد و شواهد موجود در فضای مجازی به علت مدیریت کارگردانی که کلیپ مسئله دار هپی در ایران بازداشت شدند.
البته این همون اوایل پرونده بود، اتهام ها سبک‌تر بود، پاپ بود، کول بود، هیپستر بازی بود، ولی خلاصه شما وقتی دو سه ماه اون تو بمونی کلاس کار میره بالا، اتهام ها میشه امنیتی، اینم جوادشون. اون در کارهایی دست داشت که فراتر از روزنامه‌نگاری بود. خب این یعنی چی؟ میفرمایند خب این یعنی چی؟ خب این یعنی درگیر شدن در فعالیت‌هایی که امنیت کشور رو به مخاطره میندازه. حالا باز خوبه تو مرحله تحقیقاته و هیچ جرمی تو این سه ماه مطرح نشده، ولی روزنامه‌نگاری که بر فارس و کیهان و باشه خبرنگاران جوان و 23 اینا ننویسه، یعنی داره یه جوری امنیت کشور رو به خطر میندازه، چون امنیت کشور سالهاست در وضعیتیه که مثلا با کاغذ و لیوان و خودکار و لپتاپ و یه برنامه تلویزیونی تا مرز سقوط میره. ظریف کجایه؟ ظریف چی میگه؟ مشنسهش؟ نمشنسهش؟ میفرمایند ظریف کجایه؟ ظریف چی میگه؟ مشنسهش؟ نمشنسهش؟ من جیسون رو خبرنگار خوبی میدونم که گزارش‌های خیلی مؤدبانه و شایسته‌ای در مورد ایران نوشته تو سال‌های گذشته. همونطور که شما میدونید هم من برای واشنگتن پست نوشتم، هم رئیس جمهور سال پیش مقاله‌ای برای واشنگتن پست نوشت. پرزیدنت حتی رد فور واشنگتن پست از یو نو. بابا هم آقای ظریف هم حسن آقای پرزیدنت، هر دو برای همون جایی که آقای رضایی مینوشته نوشتند، نوشتید. خبرنگار خوبی هم ایشون میگه بوده، مطالب مؤدبانه هم نوشته. خب این خیلی امنیتیه، اما حالا چرا یه کاری نمیکنه؟ بچه بیا بیرون. اون الان در مرحله بازجویی، خانواده‌اش اجازه داشتن باهاش ملاقات کنن، همینطور با وکلای خودش ملاقات داشته. این بنده خدا وکیل نداره، مملکت قانون داره. وکیل ایشون که میگه اجازه نداشته، موکلش رو ببینه و این کار کار غیرقانونی ساله نیکبخت با درخواست وکیل برای قبول پرونده ایشون رجوع می‌کنه. و ما هم نمی‌دونیم این آقای ظریف چرا به خبرنگاری غربی میرسه. آقا یه مالب هم داره، شتو لخشو تو لخ صاف و صوف چاله این دستگاه قضایی رو پر کن فلان کن، یه جورایی بعضی وقت میشه سخنگوی به جای وزیر خارجه میشه سخنگوی قوه قضاییه. طرف درگیر قتل زنجیره‌ای بود، باجویش زیر یه ما طول کشید. اینم چند تا از مطلب حالا از جیسون رضاییان. واشنگتن پست: سرمایه‌گذاران غربی آماده بازگشت به ایران می‌شوند. یا مثلا واشنگتن پست، این آقای رضاییان نوشته: گردشگری شگفتی موفقیت آمیز اقتصاد ایران، بچه مثبت بوده یارو. تهرانی‌ها به همبرگر فروش‌های سبک آمریکایی هجوم می‌برند، یا اینکه ایرانی‌ها شاهد بهبود وضعیت اینترنت خواهند بود. اینم یکی دیگه، هیجان ایرانی‌ها برای بازی مورد علاقه آمریکایی‌ها. ای که خوب مگفته همه. ظاهراً مشکل این نیست که شما چی می نویسی، مشکل اینه که اصلا داری می نویسی، مشکل نیست که داری کارت و چارچوب قانون ایران انجام میدی، مشکل اینه که شما به عنوان خبرنگار همیشه تومه خوبی هستی برای شاخشونه کشیدن تو دنیا برای آقایون. آقا ما برای ما خیلی جالب شد، کیه آقای جیسون؟ مادرش آمریکایی، پدرش مذهبی، بچه مشهد. دمش گرم، همشهری ما. یکی همشهری شما. سال 85 بلند میشه میره ایران، وقتی برمیگرده یه فیلم میسازه بنا بین دو دنیا، میره مشهد. مشهد؟ بله. بعد میره زیارت اتفاقا. بعد میره اصفهان. چند سال بعدش میره حاجی میشه مکه. که. بعد خدمت شما عرض شد که بعد دوباره برمیگرده ایران، میاد ازدواج میکنه با یه خانمی، دیگه میمونه اونجا، موندگار میشه. بعد باباش فوت میکنه، دیگه میگه موندم، دیگه موندگار شدم، کارم داشته تو روزنامه واشنگتن پست، دیگه گفتم من میمونم دیگه. بعد 30 تیر ماه ریختن خونه، گرفتنش، با زنش دستگیرش کردن. بعد زنش رو دو ماه تو سلول انفرادی نگه داشتن، بعد خودش هم هنوز زندانه. تحقیق کردن یه عالمه زنش رو، الان زن بیچاره ترسیده نیست حرف بزنه اصلا دیگه. این چی نمیگه؟ خیلی ما رو چیز کرد، احساساتی ما کرد. اینه که بچه مشهده خیلی ما رو چیز کرد. اگه یک هوایی داشته باشد یه باز نه. الان اگه ایشون اختلاس کرده بود 3 میلیارد دو روزه وسیله گشت مازش کرده بودن، ولی یک اتهام امنیتی مهم داره الان ایشون، چون خیلی خودمونی شده و فکر میکنه که ایران خونشه. میری عاشق ایران هست، این خیلی متهم امنیتی عجیبیه. ما نمیگیم، خودش به خبرنگار CNN انتونی بوردین درست چند هفته قبل از دستگیریش گفت تو دربند. اینجا رو دوست دارید؟ خوشحال هستید؟ ببین من الان بعد از 5 سال بودن تو ایران دلم برای خیلی چیزا تنگ شده. مثلا برای رفیقام، برای اینکه با اونا غذای مکزیکی بخورم، بعضی نوشابه ها رو بنوشم و یه جاهایی سر بزنم. اما من عاشق اینجام، هم عاشق هم متنفر. اما اینجا خونه منه، اینجا به خونه من تبدیل شده.
تا اینجا که چند تا اتهام فقط من میتونم بشمارم. اول اینکه ایشون عاشق ایرانه، این خودش اتهام امنیتیه، ایران خونه خودش، اون امنیتی فلان. بدتر از همینه که خوشبینه. بفرما خوشبینه. در مورد آینده خوشبین هستی؟ بله، به خصوص اگه توافق هسته‌ای بالاخره صورت بگیره. در واقع خیلی خوشبین هستم. زنش خوشبینه. اینا همه جاسوس بودن ملت. اون جیمز باند بود اونجا تو دربند نشسته بود، اینم زنش که راجب آینده ایران خوشبین بود. ما مردیم آقا. این دستگاه اطلاعاتی ایران یه بار یه جاسوس واقعی نگرفت ما بگیم دمش گرم. ما از خدا میخوایم یه برنامه درست کنیم اینجا بگیم آقا جیمز باند در ایران دستگیر شد، چه حالی میده. خیلی حال میده، خیلی قصه جالب برای ما خواهد بود. ولی نشد اینا یه بار یه جاسوس بگیرن. هر کی انگلیسی بلده تو دربند درکیه میگم یا اسمت چیه؟ جیمز؟ بابا اسم یارو جیسنه، جیمز باند یکی دیگه است. بابا حالا تهش چی میشه؟ تهش این میشه که یه چیزی مثل خبرنگارای دو ملیتی دیگه که در این سالها دستگیر شدن. مثل کی؟ روکسانا صابری. I'm Roxana Saberi, an American journalist of Iranian and Japanese descent. One demonstrator was killed in the southern city of Shiraz. Many of these women feel their voices haven't been heard and they feel it doesn't make. In 2003 I moved to Iran to work as a foreign correspondent. روکسانا صابری 3 ماه و نیم زندان موند. بعد گفتن باید اعتراف کنی جاسوسی، اگه اعتراف نکنی 20 سال نگه می‌داریم. دیدن طرف اعتراف نمی‌کنه، 8 سال زندان دادن. وقتی صدای دنیا در اومد آزادش کردن به یک دلیل خیلی ساده، چون اتهامش هیچ مبنایی نداشت. این که خیلی نامردیه که. بعد از انتخابات سال 88 مازیار بهاری رو گرفتند، خبرنگار نیوز ویک. 2-3 ماه زندانش کردند. بعد از کلی آزار و اذیت آوردنش جلوی دوربین بدون اینکه جرمی مرتکب شده باشه. اعتراف اجباری ازش گرفتن، پخش کردن. چرا؟ چون خبرنگاری نشریه آمریکایی بود و باید یک نقشی رو در بحبوحه بحران سال 88 بازی می‌کرد. چه نقشی؟ خودش الان میگه. آقای مازیار شما چی فکر می‌کنید؟ من فکر میکنم که دولت ایران مطابق معمول سناریوی حاضر و آماده داشت و تنها به دنبال بازیگر برای ایفای نقش در آن سناریو بود و همین دلیل دستگیری من بود. در آن زمان من خبرنگار مجله آمریکایی نیوزویک بودم و برای رسانه‌های غربی فیلم می‌ساختم. مطابق سناریوی آماده شده من باید نقش مأمور رسانه‌های غربی در اختشاشات داخلی را بازی می‌کردم. مازیار بهاری هم آزاد شد. بعد اومد یه فیلم ساخت به نام اعترافات اجباری و نشون داد که چه بلای سر خبرنگارها یا فعالان مدنی سیاسی میاد تو ایران. سریال تکراری با سناریوی تکراری تکرار شد. یک خبرنگار ایرانی که برای روزنامه‌های غیر ایرانی کار می‌کنه رو می‌گیرن، میندازن انفرادی، بعد میان میگن جاسوس گرفتیم، طرفو به حد مرگ می‌رسونن که اعتراف اجباری کنه. بعد به خاطر فشارهای بین‌المللی و بی‌گناه بودن طرف آزادش می‌کنن. خبرنگار بیچاره با روی درد و داغ میاد بیرون، زندگیشو کتاب می‌کنه و یک بار دیگه آبروی قوه قضاییه ایران در پیش چشم دنیا میره. در مورد مازیار بهاری اینجوری میشه که جان سوارد استاد ماست، از زندگیش فیلم میسازه. فیلمش هم امروز، همین امروز میاد بیرون به اسم گلاب. این فیلم رو ما به شدت توصیه میکنیم که آقای لاریجانی، اژه‌ای و آقایون بازجو همگی بشینن به صرف تخمه، آجیل و پفک ببینند. گلاب به کارگردانی جان استورد. The CIA, Newsweek, MI6. He will tell them nothing. There's nothing to tell. Where's Anton Chekhov? Anton Chekhov, the playwright? You tell me. It is you who has listed an interest of him on Facebook. Answer the questions! You must not just take his blood. You must take his hope. Your wife will never see you again. Your child will never know you. Fight, Ozzy. Use your freedom. Use their weakness. What are you doing? They locked you up, but you're still free. In their hearts, they know they cannot win. همونطور که اول برنامه عرض کردم، مهمان این هفته ما جان سوارد. آقای سوارد ما رو دعوت کرد به استودیوی خودش در نیویورک و در مورد برنامه‌اش که طنز تلویزیونی سیاسی مثل برنامه ما و همینطور فیلمش که از روی کتاب مازیار بهاری ساخته صحبت کرد. این شما و این هم
جان. خیلی ممنونم آقای استوارت که این فرصت. آقای استوارت خیلی برنامه متفاوتی داریم امروز. من شنیدم که یه شوی دارین اینجا که خیلی شبیه شوی منه. من شنیدم که شما رو نسخه آمریکایی کامبیز حسینی صدا میکنن. من چند تا بازجو آوردم مثل فیلمت. آره فکر میکنم میتونی ازم بازجوی کنی. میدونی من اولین باری که شوی تو رو دیدم توی تهران بودم و خیلی نوجوان بودم. چطور بود؟ اون تجربه چطور بود؟ بزرگ شدن تو ایران؟ دروغ شرا نون بیگلشون یکمی خشک بود. اما واقعا خیلی خوشحالم که تو هنوز داری برنامه‌ت رو می‌سازی. مرسی. شما رویای من دزدیدی. شو شوی منو داری. فیلم راجع به ایران ساختی. من می‌خواستم بسازم. خب تو هنوزم می‌تونی بسازی. تا اونجا که من می‌دونم سوژه‌ها این جور سوژه‌ها خیلی جابر کار کردنم. حتما می‌تونی بسازی. Can you explain to our audience به تماشاگرای ما بگی که دقیقاً شما اینجا چیکار می‌کنی؟ این سوال خیلی عالیه. ببین کار ما تو برنامه اینه که با شوخی و طنز و مبالغه درباره حوادثی که احساسات ما رو برمی‌انگیزه اظهار نظر کنیم و حقیقتاً چیزی بیشتر از این نیست. Those are the tools we use to comment on the events of the day. It really is nothing more than that. What do you think people should expect? فکر می‌کنی انتظار مردم از یک شو طنز تلویزیونی چیه؟ خبر، تحلیل، نوع نگاه، طنز؟ ببین داری برعکس فکر میکنی. تو چی میخوای؟ به اونا گوش نده، به خودت گوش بده. از این بعد من دیگه هیچ گوش نمیدم. جان استوارت گفت اصلا کامنت ها رو نخون، اونا تو رو میکشه، به خودت گوش بده. ولی واکنش ها که من از مردم میگیرم که نمیتونم ایگنور کنم. ببین اونا هیچ کدوم سازنده نیست. چی میگن؟ هر کاری من میکنم میگن یه کار دیگه بکن. Whatever I do. هر کاری میکنم میگن چرا این کارو میکنی، اون کارو بکن. مشکل اینجاست. خب اونا برن برنامه خودشونو بسازن. ولی تو این مشکل نداری. البته که دارم. معلومه. ما داریم توی انبوه اظهار نظر زندگی میکنیم. تاپیک عوض کن. نه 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 این چطوره؟ اصلا این مشکل رو بخشی از برنامه‌ت کن. جوک خودتو بساز، بعدم سه تا جوک دیگه بساز که بقیه دوست دارن. ایده خیلی خوبیه. ببین فکر خودتو دنبال کن، فکر خودتو جزء برنامه‌ت کن. تضادهای درون خودتو بیا تو برنامه، اون میشه یه برنامه. چه شوی خیلی شوی خوبی میشه اتفاقا. آره اون خودش برنامه است، یه شوی عالی. وقتی کولبر میره میتونه من میذاره جاش این کارو بکنم. من میتونم این کارو برات بکنم. I think conflicted show. That's right. دقیقاً. All right, let's talk about Rosewater. بیا راجع به فیلم صحبت کنیم. Rosewater، گلاب. من میدونم تو خیلی اینو توضیح دادی. میشه یه بار دیگه لطف کنی برای تماشاگرات ما توضیح بدی که این فیلم راجع به چی هست؟ موضوع فیلم گلاب. مخاطبین تو مازیار بهاری رو میشناسن؟ آره، مازیار بهاری رو خیلی خوب میشناسن. خب عالیه. پس اونا مازیار رو خیلی خوب میشناسن و میدونن که داش برای انتخابات 88 تصویر میگرفت و در واقع اونو پوشش میداد. که خب به خاطر همون فیلم برداری از حوادث که نهایتاً هم به خشونت کشیده شد دستگیر شد. 118 روز تو زندان انفرادی بود. این فیلم داستان شک گرفتن این اتفاقه و فکر می‌کنم حداقل برای تماشاگر آمریکایی چهره متفاوتی از ایران رو نسبت به اون چیزی که بهش عادت کردن نشون میده. و فکر می‌کنم برای مخاطبین تو و ایرانیا این فیلم مطمئناً یه کمی چطوری بگم ساده انگارانه است و اگه اون رو یه ایرانی یا کسی که اون فرهنگو خیلی بهتر می‌شناسه کارگردانی می‌کرد حتماً فرق داشت. اما خب امیدوارم که داستان ماجرا تاثیرگذار باشه. شناختت از ایران قبل از اینکه فیلمو بسازی و بعد از اینکه فیلمو بسازی چقدر تغییر کرد؟ ببین من فکر می‌کنم باید در چارچوب جهانبینی آمریکایی به این موضوع نگاه کنیم. نگاه ما نسبت به مسائل حتی در مورد دشمنی‌های موجود توی رابطه ایران و آمریکا خیلی عمیق نیست. ما احساسات خیلی قوی در این مورد نداریم. ببین ممکنه تو آمریکا بعضیا بگن ایران جزء محور شرارته. نظر من اینه که این حرف چرندیه. در ایران هم ممکنه یه عده بگن مرگ بر آمریکا یا شیطان بزرگ آمریکا و این حرفا که به همون اندازه به نظر من مسخره و سطحیه. بنابراین نگاه من نسبت به ایران اینجوری بود که ما از اون کشور یه نگاه دوبعدی ساختیم. یعنی در واقع فقط یه نگاه دوبعدی داریم که به هیچ وجه با واقعیت‌های موجود
یکسان نیست. همونطور تو اون کشورم از آمریکا یه تصویر دو بعدی دارن. خب اونم واقعی نیست. به همین دلیل ما حرف هم دیگه رو نمیشنویم. ولی تو این چند سال با ظرافت‌های فرهنگ ایران آشنا شدم و یه حسی ازش دستگیرم شده. مشکل ترین چالشی که در ساختن فیلم داشتی؟ ما چند تا هنرپیشه داشتیم. مثلا یکی اسمش کامبیز بود. اصلا تو منو نذاشتی تو این فیلم. هی بهش میگفتم بابا تو مستقیم تو دوربین نگاه نکن، دوربین تلویزیون نیست، داریم فیلم برداری میکنیم. اتفاقا این سوال بعدی من از توه جان، تو چجوری تونستی که روح منو بیاره تو این فیلمت بازی کنه؟ چون من اسمم تو تیتراژ هست ولی خودم نیستم، یعنی حرف نمیزنم. تو هستی، تو توی فیلم هستی، فقط حرف نمیزنی. ما فکر کنیم بهترین کار همینه. وقتی داشتیم تو رو میدیدیم فکر کنیم قیافت عالیه، خیلی خوشتیپ. تشکر میکنم. خیلی خوبه. فکر کنیم شاید بهتر باشه خطایی که بهت دادیم و اصلا حذف. واقعا لذت بردم روی صحنه فیلم برداری. خیلی ممنون، واقعا خیلی ممنون که بزرگواری نشون دادی. من فیلمتو دوست داشتم، 4 بار گریه کردم وقتی دیدمش. گریه کردی چون تو فیلم نبودی یا به خاطر داستان فیلم؟ نه اون صحنه ای من گریم گرفت که مردم داشتن توییت میکردن زمان جنبش سبز. احساس کردم جنبش سبز خیلی فرصت خوبی بود برای دموکراسی و عدالت. آره عدالت، ولی از ما گرفته شد. من اون دقایق میگفتم اگه میشد چی میشد. آره ولی ببین، باید در نظر داشته باشی وقتی که ما برگشتیم فهمیدیم که فیلم شده 3 ساعت و نیم. ولی خب کامبیز خیلی خوب بودی توش و توی داستان نهایی نتونستیم جا بدیم، ولی خیلی بهمون خوش گذشت. تو جمهوری اسلامی رو خیلی ضربه محکمی باعث دادی با این فیلم. با تماس گرفتند که بگن بیا ایران دعوتت کنن؟ نه، ولی فهم کنم اگه فیلم یکمی بیشتر پول در می آورد زنگی می زدن. ولی الان وقتی می بینن که یه جا بیشتر به نمایش در نمیاد به خودشون میگن حالا بعدن. فهم میکنه فیلم مهمیه. در مورد فیلمم اونجا چند تا مقاله نوشتن، ولی ببین حقیقت اینه که همه رژیم ها و دولت ها پوستشون نازکه، تواناییشون ندارن که عیب و نقصای خیلی قطعی خودشون رو تجدید نظر کنن. ببین تو کشور ما چه خبره؟ با این گزارشی که در مورد CIA منتشر شده، لابد اگه الان مازیار زنگ بزنم میگه هیچ کدوم از این کار رو با اون نکردن. شاید با مازیار کار زیاد وحشتناکی نکردن، ولی با خیلی های دیگه کردن، حتی بدتر. ببین موضوع اینه که وقتی دولت‌ها به ترس می‌افتن اینجور رفتارها نهادی نمیشه. واقعا هیچ دلیلی برای اینجور برخورده وجود نداره، مگر وقتی که ترس خیلی عمیقی تو رو در بر گرفته باشه، یا مثلا وقتی که پایه‌های حکومتت قوی نباشن. فرض کن رئیس جمهور ما یا رهبر معظم ایران یا چه میدونم حاکم مصر رو با همه امکانات نظامی وسیعی که داره نشه باهاش شوخی کرد. در اون صورت ما در مورد اعتماد به نفس اونا چه نتیجه میتونیم بگیریم؟ اینجاست که کاری که تو میکنی اهمیت پیدا میکنه. Can't be made fun of. You know, what does that say about their security? And that's where it's important to do what you do. It's great that you brought the CIA. خیلی عالیه که تو راجب گزارش CIA صحبت کردی، ولی تو ایران هم از این رپورت همیشه هست، ولی هیچ وقت اجازه داده نمیشه که راجبش صحبت بشه. ما باید بیرون از ایران راجبش صحبت بکنیم و مردم نمیتونن به این راحتی اطلاعات رو بگیرن از ما. ببین حتما با اینو در نظر گرفت که وقتی دسترسی به اطلاعات و تکنولوژی راحت تر باشه، اون موقع بحثا در میگیره. بدترین نمونه کره شمالیه که جریان اطلاعات رو کاملا کنترل میکنن. واقعا دور اون کشور دیوار سکوت کشیده شده. تو اگه تو شب با ماهواره به زمین نگاه کنی، کره شمالی کاملا تاریکه و خب بقیه کشورها طیفای دیگه ای دارن. وقت داری میتونیم یک دو سوال دیگه هم بپرسم ازت؟ آره چند تا سوال دیگه، اشکالی نداره. بعدش میخوام به کمی آواز بخونم. عالیه. We have some instruments in the back. With the sound of music. Like an angel. صدام مثلا این فرشته است. صدات عالیه. واقعا؟ من شنیدم که تو دوست داشتی که موزیسین بشی، رویات این بود. You know what I wish I had؟ آره خیلی عالی میشد، ولی میدونی چی کم داشتم؟ استعداد.
کاش با استعداد بودم. تو این همه استعداد داری، هم یکی رو که نداری، هم یکی رو که نداری تو. اگه همین یکی استعداد رو داشتم مطمئن باش اینجا نمیشستم جور بگم. So you're conflicted too, John. تو هم مثل من تضاد درونی داری ها؟ خیلی خیلی زیاد. من فکر میکنم تو الان خیلی راجع به ایران میدونی، برای اینکه تحقیق کردی، یه قسمتی از زندگی تو اصلا گذاشتی فکر کردی راجع به ایران. الان همونجور که میدونی مقامات رسمی آمریکایی میرن میشینن رو میز مذاکره با ایرانی ها. به نظر من تا مثلا صلح برقرار کنند و راه حل بیارن تو این مسئله اتمی راجع به ایران، و تو هم خیلی معتقدی به صلح، بله. پیشنهادی داری برای که مذاکره کننده های آمریکایی که میرن میشینن با ایرانی حرف میزنن؟ اول از همه چی باید بگم که با یه خورش فسنجون خوب امکان اشتباه وجود نداره. همه یخا رو آب میکنه، خوشمزه است و آدم ها معمولا با شکم پر بهتر مذاکره میکنن. ولی راستش فکر میکنم سد راه مذاکرات و به نتیجه رسیدن اینه که باید سوال کنیم کی نفع میبره. نفع مقامات ایرانی و آمریکایی در اینه که به اختلافاتشون دامن بزنن، به بی‌ثباتی. اوضاع خوبه وقتی که اونا دشمن دارن، کمک میکنه توی قدرت بمونن. من حقیقتا باور دارم برای به نتیجه رسیدن مذاکرات راه حل لازم نیست، برای اینکه راه حل ها احتمالا به اون پیچیدگی‌هایی که ما فکر میکنیم نیست. شجاعت لازمه و اعلام آمادگی در برابر بی‌ثباتی احتمالی از طریق این گونه مذاکرات. رهبرای خیلی کمی هستن که اصلا شجاعت اینو دارن که استاتوس فیسبوک کشورشون رو از دشمن به دوست تغییر بدن با اون کشورهایی که باشون درگیرن، و البته مسئولیت عواقبش رو هم به عهده بگیرن. جان خیلی ممنون، تشکر میکنم. میدونی چیه؟ دوباره برش میگردونم به فیلم. من هیچ ایده‌ای نداشتم با چنین آدم خلاقی روبرو هستم. نسخه تدوین مخصوص کارگردان رو میذاری؟ میتونم نسخه 3.5 ساعت رو بهت بدم که واقعا چیز جالبی نیست. من خیار میخورم توش همیشه. نسخه انگلیسی این مصاحبه روی صفحه یوتیوب ما هست و روی صفحه فیسبوک بنده هست، میتونید برید ببینید. فردا شب 8 صبح تهران تکرار این برنامه از همین کانال، یعنی شبکه تصویری رادیو فردا پخش میشه. برنامه ما در اینجا به پایان میرسه و خیلی ممنون از شما که تماشاگر این برنامه بودید. آدرس توییتر من این هست @کامبیزحسینی و فیسبوک www.facebook.com/ یا خط مورب کامبیز حسینی. شما برنامه پلیتیک رو تماشا کردید. برنامه بعدی ما جمعه 19 دی ماه از همین شبکه پخش خواهد شد. برای همه شما روزها و شبهای خوبی رو آرزو میکنم. مرسی از همه که هوای ما رو دارید. تا به زودی. کوروش کبیر با لباس مبدل تو بازار قدم میزد تا از احوال مردمش با خبر شه، یادش نره که اونم از همین مردمه. برو دیگه. شب در کاخش دنبال راهی برای ارتباط مستقیم با مردم میگشت تا از جام کهن چاره رو پیدا کنه. کله سحر پرندهشو به 4 گوشه ایران فرستاد و مردم یاد گرفتن چطور با پرندهشون کار کنند. رکسانا عکس پسته‌هاشو برای همه میفرسته تا بیان ازش بخرن. خسرو خان عاشق تست فست فودا بوده، این چطور نه فرج و ایرج کنسرت برج میلادشون کنسل شده، برای همین با پرندهشون جای جدید رو به همه خبر میدن. ده خدا شاکی از لرزیدن خونه ها پیغام میزنه به شاه که جلوی آقا این بساز بفروشا رو بگیرین دیگه، آقا کجا مرد حسابی. حالا همه مردم یکی از این پرنده ها دارند. کوروش هم به هکرش دستور میده تو کتیبه حقوق بشرش بنویسن که چطور پرنده آبی ارتباط رو آسون کرد و باعث شد حقوق همه آدما حفظ شه، و گفت همه از اون بهره ببرید تا قانونی بشه از قانون های مردم. نه سا
جهان است بس.